به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترین یا لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و خوش آمد میگم بهت به کانال ایان اسرار جهان هستی. قسمت سوم از فصل 14 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع میکنم. پیوندی فراتر از زمان و مکان از جنس عشق. در یکی از جلسات مراقبه پروژه انسجام که از شهر لیک گاردای ایتالیا پخش می شد، شرکت کنندگانی از تمام دنیا حول این باور گرد هم آمده بودند که ما فراتر از ماده، بدن و ذره ایم و آگاهی بر ماده و دنیا اثر می گذارد. در حین برقراری این مراقبه، ساشا در نیوجرسی بود و در حال تصور کردن این بود که زمین را در قلب خود جای داده است. او می گفت هنگامی که به قلب رسیدیم احساس کردم که شاخه هایی از مرکز قلبم خارج می شود و به سمت تمام بخش های بدنم می رود. شاخه ها، برگ ها و شکوفه های از بازوها، انگشتان و گوش هایم بیرون می زد و تمام صورتم هم پر از شکوفه شده بود. انگار من خاک باغ زمین شده بودم. بلافاصله پس از اتمام مراقبه، ساشا گوشی تلفن همراه خود را برداشت و مشاهده کرد که دوست صمیمیش هیسر برایش عکسی از ایرلند فرستاده است. وقتی او مشغول مراقبه بود، هیسر داشت در باغ قدم می‌زد. هیسر اتفاقی زمین را نگاه کرد و دیده بود که روی سنگ خزه‌هایی به شکل قلب رشد کرده اند. هیسر از این خزه‌ها با گوشی خود عکس گرفت و برای ساشا فرستاد و زیر آن نوشته بود: این را دیدم و از صمیم قلب حضورت را حس کردم. دوستت دارم. تجربه بعد. دانا به ارواح کمک می کند عبور کنند. وقتی دانا برای اولین بار در سال 2014 در کارگاه مراقبه‌ای در لانگ بیچ کالیفرنیا شرکت کرد، به هیچ وجه خودش را مراقبه‌گر نمی‌دانست. قبل از آن فقط چند بار مراقبه کرده بود. او که نویسنده فنی بود، ذهنی بسیار تحلیلی داشت. اما نکته جالب اینجا بود که وقتی انتظاری نداشته باشید در برابر تجربه هایی که پیش می آید، بازتر و گشوده تر هستید. به همین دلیل بود که وقتی طی یکی از مراقبه های آن روز توانست از آگاهی های هر روزش عبور کند و خود را در میان صدها وجود بین ابعادی یافت، بسیار شگفت زده شد. او می گفت این موجودات خشمگین و شرور نبودند، اما چیزی از من می خواستند. بعضی از آنها خیلی کم سن و سال بودند و فقط 12 یا 13 سال داشتند. فوراً دانستم که آنها همان افرادی بودند که نامزدم آنها را کشته بود. دانا نامزد سابق یکی از تکاورهای ارتش ایالات متحده بود که در زمان خدمت در عراق تک‌تیرانداز بود. زمانی که دانا از کارگاه به خانه بازگشت و تجربه اش را برای نامزدش تعریف کرد، او اعتراف کرد که بعضی از افرادی که کشته بودند خیلی جوان بودند. این ارتباط برایش جالب بود، اما نمیدانست باید با این اطلاعات چه کار کند. شکی نداشت که تجربه‌ای واقعی بوده است، تجربه‌ای که فراتر از تمام حدس و گمانهایش بود. 2 سال بعد دانا در کارگاهی در کرفری آریزونا شرکت کرد. پس از پایان مراقبه اول، بدون اینکه بداند چه میگوید، به دوستش که کنارش نشسته بود رو کرد و گفت موجوداتی در این اتاق هستند و آمدند که به ما کمک کنند. قبل از مراقبه غده پینئال که صبح روز یکشنبه برگزار می شد، دانا را انتخاب کردیم تا از او اسکن مغزی بگیریم.
دانا دوباره در حین مراقبه خود را در حضور آن موجودات بین ابعادی یافت که در کارگاه اولش یعنی 2 سال قبل آنها را دیده بود. اما این بار این موجودات در سمت راست دانا صف کشیده بودند. دانا می گفت دوباره حس می کردم چیزی از من می خواهند، اما نمی دانستم چه می خواستند. سپس گویی عینک واقعیت مجازی زده بودم، با چشم ذهنم صف دیگری را دیدم که داشت در سمت چپم تشکیل می شد. در این صف 2 نوع از موجودات بودند. نوعی از این موجودات مانند انسان بودند، اما جثه بسیار بزرگی داشتند و ظاهرشان طلایی بود. اما نوع دیگر رنگشان آبی بود. او در درون خود می دانست که اگر افرادی را که نامزدش در جنگ کشته است و در سمت راستش قرار دارند به موجودات سمت چپ بدهد، آنگاه سمت راستی ها به خواسته هایشان می رسند. چون این افراد توسط تکتیراندازها به طور ناگهانی و بدون هیچ اخطاری کشته شده بودند. برخی از آنها سردرگم بودند و نمی دانستند زنده اند یا مرده. بعضی دیگر نمی دانستند کجا بروند و چه کار کنند. بقیه تلاش می کردند در این بعد بمانند، چون هنوز به عزیزانشان دلبستگی داشتند و نمی توانستند از آنها دل بکنند. آنها در جایی بین ماده و نور گیر افتاده بودند و دست بر قضا دانا روی پل میان این دو ایستاده بود. پلی که می توانست آنها را رد کند. تمام این اتفاقات داشت در تجربه‌ای بسیار واقعی و شفاف به وقوع می پیوست. او می گفت نمی توان گفت که آنها را تحویل آن موجودات دیگر می دادم، اما به نوعی داشتم آنها را رد می کردم. این مسئله فراتر از زبان است. اما وقتی به طرف دیگر می رسیدند، انگار از داخل آن موجودات رد می شدند. سپس آنها را می دیدم که در زمینی که تا ارتفاع کمر آنها را مه پوشانده بود می دویدند. دوباره گویی عینک واقعیت مجازی زده بود. در سمت راستش جاده خاکی پیچ در پیچی را می دید که در آنجا تا دور دستها مردم ایستاده بودند. احساس می کرد این مردم اهل بوسنی یا صربستان هستند، اما دقیق نمی دانست. احساس می کردم خبر پخش شده است. احساس نمی کردم که این افراد نمی دانند مردند، اما انگار در برزخ گیر افتاده بودند. نمی دانستند چطور باید به آن طرف برسند. این طولانی ترین مراقبه کارگاه بود که بین 2 تا 3 ساعت طول کشید، اما برای دانا انگار 10 دقیقه بود. در سال 2016 دانا در کارگاه پیشرفته‌ای در کانکن شرکت کرد. این بار وقتی از شرکت کنندگان خواستم آگاهی خود را تسلیم کنند و در آگاهی میدان یک پارچه ادغام شوند، دانا تجربه دیگری داشت و احساس می کرد به کیهان تبدیل شده است. او از آگاهی کسی، چیزی، جایی و زمانی به آگاهی هیچ کس، هیچ چیز، هیچ جا و هیچ زمان و سپس به آگاهی همه کس، همه چیز، همه جا و همه زمانها تبدیل شد. در آن لحظه‌ای که آگاهیش به میدان یک پارچه وصل شد، میدان اطلاعاتی که بر قوانین و نیروهای طبیعت حکم فرماست، به کیهان تبدیل شد. سرور وجودش را فرا گرفت. او بعدها به من گفت پس از آن تجربه زندگیم جادویی شده و انرژی و حیات جدیدی را تجربه کردم. تجربه های عرفانی فوق‌العاده‌ای را یکی پس از دیگری از سر گذرانده‌ام و هرگز نمیتوانم به زندگی قبل از مراقبه‌ام بازگردم. چقدر قشنگ بود و چه تجربه جالبی بود. خیلی خوب بود. خیلی. و این هم از پایان قسمت 3 از فصل 14 کتاب ماورای طبیعی شدن. کتاب تقریبا رو به اتمام هست. امیدوارم که حتما دنبال کنید و استفاده کنید. این کتاب فوق‌العاده عالی هست.
عزیزای دلم، تا قسمت بعدی با عشق بهتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.